قبل اینکه خود باقلوا رو درست کنیم باید شهدش رو آماده کنیم تا فرصت باشه که تو دمای محیط بمونه و خنک بشه. پس واسه این کار 1.5 لیوان شکر رو با 1 لیوان آب و 1/4 لیوان گلاب میذاریم روی حرارت تا شکر حل بشه. وقتی شکر حل شد 2 قاشق غذاخوری زعفرون دم کرده غلیظ، 3 قاشق غذاخوری عصاره هل و نوک قاشق جوهر لیمو رو بهش اضافه میکنیم و میذاریم حدود 5 دقیقه روی حرارت بمونه تا یکم غلیظ بشه. فقط دقت کنین اگه شهدتون رقیق و آبکی باشه باقلوا خیلی نرم میشه و اگه خیلی غلیظ باشه اصلا شهد به خورد باقلوا نمیره. پس حواستون به غلظت شهدتون باشه. بعد اینکه شهدمون آماده شد زیرشو خاموش میکنیم و میذاریم تو دمای محیط تا خنک بشه. حالا 200 گرم کره و 100 گرم روغن مایه رو میذاریم روی حرارت ملایم تا کره ذوب بشه. بعد شعله رو خاموش میکنیم. تو مرحله بعد خمیر باقلوامون رو باز میکنیم و به اندازه قالبمون برش میزنیم. راستی واسه درست کردن باقلوا حتما از خمیر مخصوص باقلوا استفاده کنین، چون خمیرایی مثل خمیر یوفکا کیفیت خوبی واسه درست کردن باقلوا ندارن. بعد اینکه خمیر رو هم برش زدیم حتما باید یه پارچه روی خمیر بکشیم، چون خمیر باقلوا خیلی زود خشک میشه. حالا لایه‌ای که روی کره و روغن بسته رو با قاشق برمیداریم. اگه این کارو نکنیم روی باقلوا حالت سوخته ایجاد میشه. حالا باید باقلوا رو تو قالب بچینیم. اول داخل قالب رو خوب چرب میکنیم. بعد یه لایه از خمیر باقلوا رو برمیداریم و کف قالب پهن میکنیم و با ترکیب کره و روغن خوب چربش میکنیم. به همین ترتیب 6 تا 7 لایه خمیر باقلوا رو روی هم میذاریم. یعنی بعد گذاشتن هر لایه روی اونو خوب چرب میکنیم و بعد لایه بعدی رو میذاریم. واسه لایه های وسطی هم میتونین از خمیرایی که به هر علتی پاره شدن یا از گوشه خمیر کنده شدن استفاده کنیم و یه لایه کامل بسازیم. بعد 6-7 لایه سطح خمیر رو چرب میکنیم و روشو با گردو آسیاب شده میپوشونیم. گردوها باید نه خیلی له شده باشن که به هم بچسبن، نه خیلی درشت باشن که زیر دندون بیاد. وقتی گردوها رو ریختیم کمی روش ترکیب روغن و کره رو میریزیم و دوباره 6-7 لایه خمیر به ترتیب لایه های قبلی روش میذاریم. مجدد بعد از 6-7 لایه بقیه گردوهای آسیاب شده رو هم روی سطح خمیر میریزیم. راستی میتونین به جای گردوی آسیاب شده از پسته آسیاب شده هم استفاده کنین. فقط حواستون باشه مغزی که میخواین استفاده کنین باید خام باشه و شور نباشه. بعد دوباره 6 الی 7 لایه خمیر رو هم به ترتیب قبل روی گردوهامون میچینیم. وقتی لایه آخر رو گذاشتیم روشو چرب نمی کنیم و اول خمیرای اضافی دور رو با چاقو جدا می کنیم. بعد به اندازه دلخواه برش می زنیم. فقط حواستون باشه موقع برش زدن چاقو به کف ظرف برسه و همه لایه ها برش بخوره. آخر سر هم بقیه ترکیب کره و روغن رو روی سطح باقلوا میریزیم و کامل چربش میکنیم. بعد دوباره با چاقو برش هایی که زدیم و پررنگ میکنیم. این کار باعث میشه روغن اضافی سطح داخل برش ها بره و همه جا چرب بشه.
در نهایت باقلوا رو میذاریم داخل فر از قبل گرم شده تا با دمای 180 درجه به مدت 35 الی 45 دقیقه بپزه و طلایی بشه. حتما روش رو هم یکم گریل کنین تا خوش رنگ تر بشه. وقتی باقلوا رو از فر در آوردیم خیلی سریع و بدون معطلی شهدی که اون اول درست کردیم و همه جاش میریزیم. بعد اجازه میدیم باقلوا کامل خنک بشه. در نهایت میذاریم حداقل 1-2 ساعت هم داخل یخچال بمونه تا شهد کامل به خورد باقلوا بره. من واسه تزیینش هم از پودر پسته استفاده کردم. اینم از باقلوای ما. نوش جونتون.